الان این دادگستری ها همه فیصله میکنن پای میز تا 20 روز اجازه اعتراض داری. این کلا این واژه غلطه. اگر تو فیصله حق کرده این اعتراضی نداره. اگر فیصله تو درست نیست بررسی کن، تحقیق بکن. سالهای سال پرونده ها طولانی انده، کشش پیدا میکنند با همین جمله و همین تحقیق درست نمی کنند. این یک مطلب. و مطلب دیگر اینه که قضات باید سلیقه‌ای و حزبی و جناحی و گروهی و فکری نگاه نکنند. پیش قاضی چه مسلمان آمد چه یهودی آمد باید فیصله به حق بکند، آنطور که محمد رسول الله. مذهب، فکر، نظر اینها نباید ملاک باشند. ببین جرمش چیه؟ آیا جرمی که این مرتکب شده سزای این در کتاب و سنت قصاص هست، قتل هست، زندان هست، جریمه هست آن را، اما به عقیده و به مذهب و به سلیقه و خط مشی و فکر حکم نباید بشود. حکم الله باید به واقعیت امر بشود. متهم مسلمان یهودیه، مسلمان مسیحیه، مسلمان کافر مشرکه، هر کسی باشد، نه مذهب نه دین، هیچ یکی در قضاوت و فیصله نباید مورد نظر قاضی قرار بگیرد.